دوستم به مهر مباش. میدانم پول داری، مال داری، گاهی از ما واری مردم بیمال یاد کنیم. بپرس از حال ما، اون دوستایی که خداوند و قسمت و تقدیر و نقشه خود اونها رو نادار کرده است. باری از اونها خبر بگیر، احوالش را بپرس، زیرا خداوند روزی اون مال و دولتی تو را از دستت میگیرد، ناتوان و نادار میشوی. دوستم به خدا محتاج یک درهمی تو نیستم. دوستم به خدا محتاج دوستم به خدا محتاج یک زنگ و علاقه تو نیست.